فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و ادب خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که در هر کجا که هستید صحیح و تندرست باشید و باز هم بتونیم در راستای فهم دقیق و بهتر و عمیق اذکار و دعاهای روزمره که ما به عنوان غذای روح و روان خودمون تلقی میکنیم و به عنوان محور و کانون فکر و اندیشه خودمون باید اونها رو قرار بدیم، توفیق لازم رو به دست بیاریم. به هر اندازه انسان بتونه در این باب موفقیت داشته باشه، به هر اندازه انسان بتونه در این زمینه اهمیت خاصی رو اعمال بکنه و به هر اندازه انسان بتونه در این زمینه درک و احساس عمیق‌تر و دقیق‌تری رو به دست بیاره، به همون اندازه خواهد تونست در بقیه موارد زندگی خودش و فعالیت‌های روزمره خودش موفقیت رو حاصل کنه. غذای روح انسان و نور و چراغ راه حیات یک انسان مؤمن با اذکار و دعاهایی روشن میشه که این دعاها و اذکار هم رابطه اون رو با پروردگار عالمیان تحکیم میبخشه و هم مبانی و اصول فکری و اعتقادی اون رو احیاگر هست و زنده نگه میداره و هم کانون اهتمام و مراکز تفکر و دغدغه‌های حقیقی زندگی رو به اون معرفی میکنه تا در اون رابطه هم و غم داشته باشه و سعی و تلاش داشته باشه. صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم خدمتشون میاده، میگه یا رسول الله هلکت و اهلکت، یا رسول الله هلاک شدم و هلاک کردم. میگن چی شد؟ میگه که با همسرم در نهار روز رمضان همبستری کردم. پیامبر صلی الله علیه و سلم در این باب علاجی رو بهش میگن یا کفاره رو میگن تا از طریق این کفاره بتونه از بار این اشتباه و گناه خلاص بشه. مهم اینجاست که اون چه که هم و غم و اون چه که بحران ذهن و فکر یک انسان هست، خطاها و اشتباهات و لغزشها و گناهانی هست که در چارچوب عبودیت مرتکب میشه و براش سکون و آرامش رو سلب میکنه ازش و به همین صورت اطمینان و آرامش روزمره رو خلل پدید میاره. به خاطر این اگر یک انسان مؤمن به طور صحیح و درست این مفاهیم دینی یا این که اذکار و نیایش و رابطه او با الله متعال قوی باشه، این اشتباهات و گناهان و خطاها هست که اون رو درگیر میکنه و اون رو به بحران میکشونه. اما اون چه که به عنوان بحران امروز ما اونو میشناسیم، مشاکل و مسائل زندگی روزمره، مسائل و مشکلات مالی و به همین صورت اوضاع و احوال اجتماعی، حیثیت و مقام و ارزش چندانی در واقع نباید داشته باشند. نباید این مسائل اینقدر برای در زندگی ما از اهمیت برخوردار باشه که کلا زندگی ما رو، فکر ما، اندیشه ما رو و تمام ذهن ما رو به خودش مشغول داشته باشه. اون چه که باید ما رو خرسند بکنه در واقع اطاعت و عبادت پروردگار متعال هست و اون چه که باید به ما عدم سکون و آرامش در ما ایجاد بکنه و از ما آرامش رو سلب بکنه، خدایی نکرده لغزش ها و اشتباهات و خطاهایی هست که انسان بهش مرتکب میشه. ذکر الهی و ستایش و نیایشی که ما در زندگی خودمون در بسته های عبادی متعدد
الله متعال در دین مبین اسلام برامون قرار داده تضمین کننده این غذای روح انسانی هست و پیشگیراننده تمام اونچه که به عنوان سوء تغذیه روحی میتونه تلقی بشه. همونطوری که ما سوء تغذیه در جنبه و در بخش مادی جسم خودمون داریم و این سوء تغذیه منجر به اختلالات مختلف جسمی میشه، به همین صورت سوء تغذیه روحی و روانی هم موجب اختلالات روحی و روانی میشه. اونگاه که بتونیم متمسک با قرآن و سنت و پایبند شدن به وظایف شرعی خودمون مسیر زندگی رو ادامه بدیم و برش با استقامت بمونیم، اونجا هست که دچار تغذیه سالم و درست شدیم و از سوء تغذیه در امان موندیم. یکی از ارکانی که دین مبین اسلام بر اون قائم هست بعد از شهادت توحید و بعد از نماز عبادتی هست به عنوان حج. رسول الله صلی الله علیه و سلم در روایتی که حضرت عبدالله ابن عمر نقل میکنند و به همین صورت در کتب صحیح ما اومده میگن که بنی الاسلام علی خمس: شهادت ان لا اله الا الله و ان محمد رسول الله و اقام الصلاة و ایتاء الزکات و الحج و صوم رمضان. شهادت توحید لا اله الا الله و اقامه نماز و به همین صورت دادن زکات و حج و روزه رمضان. میخوایم ببینیم که این عبادات مطلقی که الله متعال برامون مقرر کرده و در قالب این عبادات ما ارتباط خودمون رو تحکیم میبخشیم با الله متعال و به همین صورت مبانی فکری و اعتقادی خودمون رو استحکام میدیم و بر همین مبنا چارچوب فکری و اعتقادی خودمون رو محکم نگه میداریم، نگهداری میکنیم. اون چگونه اتفاق میفته در ارتباط با نماز و به همین صورت از کاری که در نماز هست ما در برنامه‌های متعددی پرداختیم بهش و تحلیل و تفسیر لازم رو داشتیم. امروز و این برنامه رو میخوایم آغازی باشه برای یکی دیگه از ارکان عبادت‌های پنجگانه‌ای که به عنوان ارکان دین و ستونهای قائم اون بر دین بر اون قائم هست رو بهش بپردازیم و اون حج هست. حج عبادتی هست که الله متعال برامون فرض کرده. تاریخ حج برمیگرده به تاریخ هجرت و فداکاری و یکتاپرستی پدر انبیا حضرت ابراهیم. ساختار بیت الله الحرام قدیم هست، بیت عتیق هست، به صرف نظر از اینکه تاریخش عمق تاریخی اون چقدر به آغاز بدو خلقت انسان مرتبط هست. مهم اینجاست که اون چیزی که در اختیار ما هست از تاریخ و اون چیزی که ما در ارتباط با اون در تاریخ میدونیم لحظاتی از توحید و یکتاپرستی هست که بهش حضرت ابراهیم علیه السلام میرسه و به دنباله اون بر اساس این توحید و یکتاپرستی هجرتی رو انتخاب میکنه و بر اساس این هجرت خانواده‌ای در مکانی لا یزرع و در موقعیتی که هیچ گونه جاذبه ای از جاذبه های گردشگری رو نداره در اونجا اسکان پیدا میکنه با امر پروردگار متعال. میگه اللهم انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاة ربنا لیقیموا الصلاة. در موقعیتی اونها رو اسکان دادم با امر تو و با فرمان تو. اون موقعیت خودت میدونی که موقعیتی هست که غیر ذی زرع است، هیچ گونه
امکانات آسایشی درش وجود نداره، ولی در اونجا تنها چیزی که وجود داره بیتک المحرم، خانه ای هست که اون خانه درش حرمت ها باید محفوظ بمونه، حرمات الهی باید اعلان بشه، در اون خانه باید توحید و یکتاپرستی سمبولی باشه و در اونجا باید کبریا و عظمت الهی شعار یکتا باشه. خانه‌ای که ذکر الهی رو از اونجا آغاز بکنم و عبادت و یکتایی تو رو به معنای صحیح در اونجا انجام بدم. ربنا لیقیموا الصلاة، تا اینکه عبادتی که به من، برای من و به دیگران و برای دیگران، همه کسانی که مسیر یکتاپرستی تو رو میخوان برن، مقرر کردی، اون عبادت رو بتونیم انجام بدیم. انتخاب موقعیت های زندگی و مکان زیست عموماً جنبه های مختلفی در زندگی بشر داره. گاهی انسان به خاطر آب و هوا به جای منتقل میشه برای لذت بردن و استفاده کردن و بهره‌گیری از آب و هوا، و گاهی هم به خاطر امکانات زیستی و محیطی انسان به جای منتقل میشه و گاهی هم به خاطر امکانات کاری. در این موقعیتی که حضرت ابراهیم علیه و علی نبینا الصلاة و السلام منتقل میشه، نه جاذبه توریستی داره و نه امکانات اجتماعی داره، هیچ خلق و هیچ قوم و طائفه‌ای در اون موقعیت اسکان ندارند و نه هم موقعیت کاری و شهرک صنعتی داره. موقعیتی است که فقط کوههای سنگی اونجا رو پوشونده، اما خانه‌ای در اونجا بنا نهاده شده که اون خانه باید سمبولی از عبودیت و یکتایی پروردگار متعال رو با خودش داشته باشه. در اون خانه باید همه بندگان الهی بیاد بیارن که الله یکتا فقط شایستگی این رو داره که بر امر و نهی و عبودیت و اطاعت مطلق او قائم بمونن و دور حکم او پروانه بار بچرخند. این عبادت رو الله متعال بر مؤمنین واجب گرداند و در تاریخ امتهای پیشین هم این عبادت به ثبت رسیده است. امتهایی که از سلسله ابراهیمی برامون بقایاش باقی مونده. اگرچه شریعت ادیان دچار تحریف و تبدیل شده، ولی تاریخ این مقام و مکان خودش اونچه که از عبودیت و اطاعت و سمبول‌های بندگی اله عالمین رب العالمین در برداره کافی هست که این پیام رو برامون بده که این موقعیت و این جایگاهی هست که مقام الهی و حیثیت و بزرگی پروردگار متعال باید به معنای صحیح یاد بشه. الله متعال در سوره بقره به ما میگه که اذکروا الله فی ایام معدودات. این عبادتی که لله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا، بر مردم حج هست اون کسی که بتونه این به اون خانه خودش رو برسونه. میگه که واذکروا الله فی ایام معدودات، به یاد بیارید، ذکر الهی بگید، نیایش و ستایش بکنید در این ایام معدود و محدود. یعنی مبنا و اساس عبادت حج بر ذکر الهی قائم است.
و اذن فی الناس بالحج یأتوک رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهیمة الانعام. اعلان بکن در بین مردم به حج تا بیان همشون، چه پای پیاده و چه بر شترهایی که با سختی و دشواری مسیر رو طی کردند، از دورترین راهها و از دورترین مسیرها، تا اینکه در اون موقعیت حضور پیدا کنند، منفعت و مصالح خودشون رو دریابند و الله رو بیاد بیارند در اون ایام معدودات، یاد پروردگار متعال بکنند در اون ایام معلومات شناخته شده، ایامی که از روز 9 ذوالحجه آغاز میشه و تا 13 ذوالحجه ادامه پیدا میکنه. از 9 ذوالحجه مجموعه ای از عبادات رو باید آغاز کرد و در 13 ذوالحجه هم خاتمه این عبادات میتونه رقم بخوره. این عبادت بسته ای هست از اذکار و بسته ای هست از دعاها و نیایش های متعدد و مختلفی که همه اونها پیام آور هست و پیام های متعدد و مختلفی رو داره. توقف کردن روی هر کدوم از این دعاها و نیایش ها و ستایش ها برامون ارزش بسیار مهمی رو داره. خیلی از افراد حج میکنند ولی از حجشون فقط به جز یک سیر و سیاحتی بهره دیگری متاسفانه نمیبرند، به خاطر اینکه در جریان اونچه که به زبان میارند و مفاهیمی که اونچه که باید تکرار بکنند و اونها رو زمزمه کنند در واقع قرار ندارند. غافل موندن از این مفاهیم و معانی به طور طبیعی اثر این عبادت رو کم میکنه. انشالله که ما بتونیم این مفاهیم و معانی که در این عبادت بنیادین دین قرار داره رو به طور وسیع و به طور دقیق‌تر بفهمیم و عبادتی که به عنوان حج اون رو میشناسیم رو الله توفیق داد به درستی انجام بدیم. تا برنامه دیگه، الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.